بسم الله الرحمن الرحیم. متاسفانه این روزها یک جریان بسیار بسیار خطرناک و مضر برای اعتقادات و دین شیعیان در بین نوجوانان و جوانان شیعه، علل خصوص در هیئت‌ها و مجالس مذهبی و همینطور در فضای مجازی در حال نفوذ و گسترش و ریشه دواندن هست و اون هم متاسفانه مسئله غلو و قالیگری هست که این غلات که در زمان خود اهل بیت علیهم السلام هم بودند و در لسان و زبان مبارک ائمه معصومین علیهم السلام مورد لعن و نفرین قرار گرفتند، عقیده دارند که اهل بیت علیهم السلام نعوذ بالله خالق این عالم هستند و به وجود آورنده این عالم هستند و رازق و روزی دهنده این موجودات و این عالم هستند، که این عقیده کفر و شرک است و هر کس چنین عقیده ای داشته باشه قالی و کافر است و طبق احادیث و فرمایشات ائمه معصومین علیهم السلام چنین شخصی از هر کافری کافرتر می باشد. خب در اینجا میخوام ویدیویی رو به شما سروران خوب خودم نشون بدم و بعد از دیدن این ویدیو مطالبی رو در همین رابطه از احادیث اهل بیت علیهم السلام برای شما عزیزان بیان میکنم. خب بریم و با هم این ویدیو رو ببینیم. خوب است اگر بگین ما هم معلومات اضافه. بسم الله الرحمن الرحیم و کل شیء احصیناه فی امام مبین. کل شیء، امام مبین، همه چی رو داده به امام، همه چی. درسته یا نه؟ همه چی، صفات خدا، خالق، رزق میده، شفا میده. کل شیء احصیناه فی امام مبین. در اینجا چند مطلب رو باید به عرض شما عزیزان برسونم. مطلب اول این که در مذهب شیعه 12 امامی و شیعه اثنا عشری تفسیر به رأی کردن قرآن کریم کفر است و گناه بسیار بزرگی است و ما وظیفه داریم که حقایق قرآن و علم تفسیر قرآن رو از 14 معصوم علیهم السلام یاد بگیریم. خب در این رابطه من 2 حدیث رو خدمت شما سروران خوب خودم میخونم. حدیث اول: قال الصادق علیه السلام عن رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم: من فسر القرآن برأیه فلیتبوأ مقعده من النار و من فسر القرآن برأیه فقد افترى علی الله الکذب. امام صادق علیه السلام از قول رسول خدا صلی الله علیه و آله فرمودند که هر کس قرآن را با رأی خودش تفسیر بکند، یعنی بدون شنیدن از معصوم علیهم السلام با رأی و فکر خودش قرآن را تفسیر کند، جایگاه خود را باید برای آتش جهنم آماده کند و هر کس قرآن را با رأی خود تفسیر بکند همانا بر خداوند متعال افترا و تهمت بسته است. خب که این حدیث شریف در مقدمه تفسیر البرهان سید هاشم بهرانی به نقل از تفسیر عیاشی جلد اول صفحه 29 آمده است. خب در حدیث دیگر که مرحوم شیخ صدوق رضوان الله تعالی علیه در کتاب توحید خودش صفحه 63 از حضرت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب سلام الله علیه نقل می کند که آن حضرت فرمود: ایاک ان تفسر القرآن برأیک، بپرهیز و برحذر باش از این که قرآن را با رأی و فکر خود، با فکر و رأی و اندیشه خود تفسیر بکنی. خب دوستان عزیز، مطلب دومی رو که در اینجا باید خدمت شما عزیزان عرض بکنم این است که این آیه 12 سوره مبارکه یاسین رو که خداوند در این آیه می‌فرماید و کل شیء احصیناه فی امام مبین، یعنی همه چیز را ما در امام مبین جمع کردیم و همینطور که شما در این ویدیو دیدید آقای عیسی اهوازی این آیه شریفه رو تفسیر به رأی کرد و از این آیه شریفه استدلال
به خالق بودن و رازق بودن اهل بیت علیهم السلام کرد. حالا بنده در اینجا میخوام به شما بزرگواران از تفسیر اهل بیت علیهم السلام نشان بدهم و بیان بکنم که ائمه معصومین علیهم السلام که مفسر حقیقی قرآن هستند در مورد تفسیر این آیه شریفه، یعنی آیه 12 سوره مبارکه یاسین، چه فرموده اند. در کتاب بهارالانوار جلد 35 صفحه 427 و در کتاب امالی صدوق صفحه 170 و همچنین در کتاب تأویل الآیات الظاهره صفحه 477 بیان می کند و نقل می کند که ابو جارود از امام باقر علیه السلام، ایشان از جدشان حضرت سید الشهدا امام حسین علیه السلام نقل می کنند که آن حضرت فرمودند هنگامی که این آیه شریفه نازل شد، یعنی همین آیه 12 سوره یاسین، و کل شیء احصیناه فی امام مبین، و همه چیز را ما در امام مبین جمع کردیم. ابوبکر و عمر از جای خود برخاستند و پرسیدند از رسول خدا یا رسول الله صلی الله علیه و آله، آیا امام مبین همان تورات است؟ ایشان فرمودند که خیر. آن دو مجددا پرسیدند آیا امام مبین انجیل است؟ و رسول خدا صلی الله علیه و آله فرمودند خیر. آنها برای بار سوم پرسیدند یا رسول الله صلی الله علیه و آله، آیا مراد و منظور از امام مبین در این آیه شریفه قرآن است؟ پیامبر صلی الله علیه و آله فرمودند خیر. در همان لحظه حضرت مولا امیر المؤمنین علی علیه السلام وارد شدند و رسول خدا صلی الله علیه و آله با اشاره به امیر مؤمنان علی علیه السلام فرمودند که ایشان همان امام مبین است و ایشان همان امامی است که خداوند تبارک و تعالی علم همه اشیا را در او جمع کرده است. خب دوستان عزیز، این یک حدیث دیگه در کتاب بهارالانوار جلد 47 صفحه 130 که صدیر سیرفی میگه من خدمت حضرت امام صادق علیه السلام رسیدم. مقداری پول پیش من بود که میخواستم به ایشان بدهم، اما 1 دینار از این پول را نگه داشتم تا حرفهای مردم را آزمایش کنم. پولها را خدمت امام علیه السلام گذاشتم. ایشان فرمودند ای صدیر، به ما خیانت کردی و از این خیانت قصد بدی نداشتی. عرض کردم فدایت شوم چطور؟ امام علیه السلام فرمود مقداری از حق ما را نگه داشتی تا ببینی که ما چه میکنیم. عرض کردم راست میفرمایید، من میخواستم سخن دوستانم را آزمایش کنم. امام علیه السلام فرمود مگر نمیدانی ما هرچه نیاز باشد میدانیم و علم آن نزد ماست؟ مگر نشنیده ای که خداوند متعال میفرماید و کل شیء احصیناه فی امام مبین؟ ای صدیر، بدان که علم انبیا در علم ما محفوظ و نزد ماست و دانش ما و علم ما از دانش و علم انبیا علیهم السلام گرفته شده است. چه فکر میکنی؟ عرض کردم راست میفرمایید، فدایت شوم. خب دوستان، یک حدیث دیگه هم خدمت شما نشون بدم. در کتاب بهارالانوار جلد 46 صفحه 308 که هشام میگوید که من عرض کردم خدمت امام صادق علیه السلام که حضرت مولا امیر مؤمنان علی علیه السلام ادعا میکرد که علم غیب میداند. هشام میگه که امیر مؤمنان علی علیه السلام ادعا میکرد که علم غیب میداند، حال آنکه پروردگار در علم خود هیچ کس را شریک خود نساخته است. پس مولا علی علیه السلام به چه دلیل چنین ادعایی میکرد؟ امام صادق علیه السلام در جواب هشام میفرماید که پدر بزرگوارم حضرت امام باقر علیه السلام فرمود
خداوند عزوجل بر پیامبرش صلی الله علیه و آله کتابی فرستاد که هرچه بوده و آنچه تا روز واپسین خواهد بود در آن کتاب بیان داشته و فرستادیم ما بر تو قرآن را که روشنگر هر چیز و راهنما و رحمت و مژده دهنده برای مسلمان هاست. حضرت امام باقر علیه السلام این آیه را خوندن، سوره نحل آیه 89. و باز امام علیه السلام فرمودند که ما در کتاب آفرینش بیان هیچ چیز را فروگذار نکردیم. این آیه را تلاوت کردن، سوره انعام آیه 38. سپس امام علیه السلام فرمودند پس خداوند متعال به پیغمبر خود صلی الله علیه و آله وحی کرد که هر غیب و هر رازی را که به سوی تو فرستاده ایم حتما علی علیه السلام را بر آنها و بر آن راز و اسرار آگاه بساز. سپس امام علیه السلام فرمودند که این است معنای کلام خداوند متعال و کل شیء احصیناه فی امام مبین. خب دوستان بزرگوار، همونطور که از کلام اهل بیت علیهم السلام دیدید، تفسیر این آیه شریفه آیه 12 سوره مبارکه یاسین و کل شیء احصیناه فی امام مبین، تفسیر و معنایش این است که خداوند متعال تمام علوم را و تمام علوم انبیا را در نزد اهل بیت علیهم السلام، در نزد ائمه معصومین علیهم السلام محفوظ داشته و جمع کرده و هرگز معنای این آیه شریفه، معنا و تفسیرش آن چیزی نبود که آقای عیسی اهوازی بیان کرد و از اون آیه تفسیر برای کرد و استدلال کرد که نعوذ بالله اهل بیت علیهم السلام، ائمه معصومین علیهم السلام خالق هستند و رازق هستند. خب و در آخر هم خدمت شما عزیزان دل، سروران بزرگوار، میخوام چند حدیثی رو بیان بکنم خدمت شما در مورد قلات که اهل بیت علیهم السلام، خود ائمه معصومین علیهم السلام، از کسانی که چنین عقایدی داشتند، از کسانی که مانند آقای عیسی اهوازی که اینها قائل به غلو بودند و عقیده داشتند که اهل بیت علیهم السلام خالق هستند یا نعوذ بالله خدا هستند یا این که رازق هستند، اهل بیت علیهم السلام از اینها اظهار بیزاری میکردند. خب در اینجا من یکی دو حدیث رو خدمت شما عزیزان بخونم. حدیث اول در کتاب اعتقادات الامامیه شیخ صدوق رضوان الله علیه، صفحه 100، که در دعایی که حضرت امام رضا علیه السلام میفرماید این است که آن حضرت در دعای خود میفرمودند خداوندا هر کس که مدعی شود که ما رب هستیم، یعنی خدا هستیم، پروردگار هستیم، خداوندا هر کس که مدعی شود که ما رب هستیم یا ما خدا هستیم، از او به سوی تو براءت و بیزاری می جوییم. و ای پروردگارا هر کس که مدعی شود که خلق، یعنی خلق کردن، به ما سپرده شده است، یعنی هر کس که ادعا بکنه که ما خالق هستیم مانند آقای عیسی اهوازی، و هر کس که ادعا بکند که رزق بر عهده ماست، که ما رازق هستیم، هر کس چنین ادعایی بکند، خداوندا تو شاهد باش که ما از او به سوی تو بیزاری می جوییم، یعنی ما از او بیزار هستیم و اظهار براءت می کنیم، آنچنان که حضرت عیسی علیه السلام از نصارا بیزاری جز. همونطور که حضرت عیسی علیه السلام از نصارا که وقتی اونها ادعا کردن که حضرت عیسی علیه السلام خداست یا پسر خداست، معذرت میخوام، حضرت عیسی علیه السلام از نصارا اظهار بیزاری کرد. خب این یک حدیث رو با هم دیدیم. بریم یک حدیث دیگه هم ببینیم عزیزان دل. حضرت امام صادق علیه السلام میفرماید قال الصادق علیه السلام احذروا علی شبابکم الغلات لا یفسدوهم فان الغلات شر خلق یصغرون عظمت الله و یدعون الربوبیت لعباد الله
والله ان الغلاة اشر من الیهود و النصارا و المجوس والذین اشرکوا. فضیل ابن یسار نقل میکنه که امام صادق صلوات الله علیه فرمود در مورد جوانان خود از غلات برحذر باشید که آنها را فاسد نکنند، یعنی مواظب باشید که جوانان شما با غلات همنشینی نکنند، سخنرانی های غلات رو گوش ندند. برحذر باشید در مورد جوانان خود از غلات که آنها را فاسد نکنند، زیرا غلو کنندگان بدترین خلق هستند. امام علیه السلام میفرماد کسانی که قالی هستند بدترین خلق هستند، عظمت الهی را کوچک میکنند و برای بندگان خدا ادعای ربوبیت و ادعای خدایی میکنند. به خداوند قسم که قطعاً، اینجا رو دقت کنید سروران عزیز و بینندگان بزرگوار شیعیان عزیز، امام صادق علیه السلام میفرماد به خداوند قسم که قطعاً قالیان از یهودی ها و از مسیحی ها و از مجوسی ها و کسانی که شرک ورزیدند برای خداوند متعال بدتر هستند. خب این حدیث رو هم امالی طوسی صفحه 54، مرحوم شیخ طوسی در کتاب امالی خودش صفحه 54 این حدیث شریف رو بیان کرده که کسانی که قالی هستند حتی از یهودی ها، از مسیحی ها یعنی از یهود و نصارا، از مجوس و حتی از کسانی که نسبت به خداوند شرک ورزیدن و مشرک شدن هم اینها بدترند. یعنی کسانی که عقیده داشته باشند که اهل بیت علیهم السلام خدا هستند یا اهل بیت علیهم السلام خالق و رازق هستند، اینها از هر کافری کافرتر هستند. خب حالا ما توصیه میکنیم به این برادر عزیزمون آقای عیسی اهوازی که چنین مطالبی رو در فضای مجازی منتشر میکنه، به ایشون میگیم که من باب امر به معروف و نهی از منکر که این مسائلی رو که شما بیان میکنی اینها کفر است و اینها برخلاف اعتقادات شیعه 12 امامی هست. اهل بیت علیهم السلام خالق و رازق نیستند. اهل بیت علیهم السلام ولی خدا، حجت خدا هستند و اهل بیت عصمت و طهارت از طرف خداوند متعال امر دین به آنها واگذار شده، یعنی اونها وظیفه دارند که دین را به ما یاد بدن، اعتقادات را به ما یاد بدن و حجت خداوند هستند بر مردم و اطاعت اونها بر مردم واجب است، به خاطر اینکه خداوند متعال اونها رو واسطه ای بین خودش و مخلوقات قرار داده و به این معنا نیست که اهل بیت علیهم السلام خدایی نکرده خالق باشند یا رازق. و هر کس چنین عقیده ای داشته باشد که نعوذ بالله اهل بیت علیهم السلام خالقند یا رازق هستند، اون شخص قالی هست و کافر هست و طبق احادیث اهل بیت علیهم السلام از هر کافری کافرتر هست. حالا ما من باب امر به معروف و نهی از منکر به این برادرمون دلسوزانه، به این برادرمون آقای عیسی اهوازی عرض میکنیم که چنین اعتقاداتی رو و چنین مسائلی رو شما نباید در فضای مجازی بین شیعیان منتشر بکنی و شما باید توبه بکنی و دست از چنین اعتقادی برداری و اگر واقعا چنین عقیده‌ای داری شما باید سعی کنی که توبه بکنی و دست از این اعتقاد برداری. اگر که شما آقای عیسی اهوازی شما دست از این عقیده بر نداشتید، دیگه حجت بر شما تمام است و طبق احادیث و فرمایشات اهل بیت علیهم السلام شما از هر کافری کافرتر هستید و از هر نجسی نجستر هستید. و السلام علی من اتبع الهدی.